شبانگاه در حالی که مردم همه در خوابند نماز گزارید. این کلام گوهربار پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم است. عبدالله ابن سلام رضی الله عنه نقل میکنند که وقتی آن حضرت صلی الله علیه و سلم بار نخست به مدینه تشریف آوردند، همه مردم شتابان به نزدشان رفتند و گوش صدای رسول خدا صلی الله علیه و سلم آمدن می رسید. من هم به نزد ایشان آمدم تا به چهره اشان نظر کنم. چون چشمم به چهره مبارک رسول اکرم صلی الله علیه و سلم افتاد، دانستم که صاحب این چهره شخصی دروغگوی نیست. اولین سخنی که از زبان آن حضرت صلی الله علیه و سلم بیرون آمد چنین بود: ای مردم، بین یکدیگر سلام را نشر نمایید، به کسان فقیر طعام دهید و شبانگاه در حالی که مردم خوابند نماز گزارید تا به سلامت و آسودگی وارد جنت شوید. نماز شب عادت بندگان نیک خدا. همه مردم در خواب مستند، اما آنها مشغول راز و نیازند. نزد آفریدگار خود سر به زمین می گذارند، اشک می ریزند، از او التجا می کنند تا خطا و گناهانشان را بیامرزد. از او می خواهند تا آنها را از نعمت ایمان و عبادت محروم نسازند. از او سعادت دنیا و آخرت و به دست آوردن رضا و جنتش را می طلبند. در دل تمنای آن را دارند که کاش این شب ظلمانی از روشنایی نماز شب تابان گشته سپری نگردد تا سر از سجده بر ندارند و از نیایش با معبود خیش محروم نگردند. نماز شب عادت و عبادت همیشگی رسول خدا صلی الله علیه و سلم. حبیب دلها گاه در نماز شب آنقدر طولانی می ایستادند که پایهای مبارکشان ورم میکرد. با آن کس می گفتند: ای رسول خدا صلی الله علیه و سلم، چرا اینقدر خود را اذیت می دهید، حالان که الله جل جلاله تمام گناهان گذشته و آینده شما را بخشیده است؟ آن حضرت صلی الله علیه و سلم می گفتند: آیا بنده سپاس گزار نباشند؟ رسول خدا صلی الله علیه و سلم می گویند: خدا رحمت کند مردی را که نیمه شب از جایگه بر می خیزد، پس نماز می گذارد، سپس همسرش را نیز بیدار می کند و اگر همسرش نخیزد بر چهره وی آب می پاشد. فضیل ابن عیاض رحمت الله علیه می گویند: اگر تو توان آن را نداشته باشی که روزانه روزه بگیری و شبانه نماز شب بخوانی، پس بدان که از طایفه محروم شدگان هستی و گناهانت زیاد گشته است. حسن بصری رحمت الله علیه این چنین می گویند: وقتی که بنده گناه صادر می کند، خدا او را از نماز شب محروم می سازد. سجده شبها نشانی رحمت است، هر که ساجد نیست دور از رحمت است. دین ما را سجده باشد چون ستون، گر ستون نفراختی دعوا مکن.